درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان جان، دلدادگان غزل و همسفران مسیر عشق و معرفت. وقتتون بخیر و دلتون شاد. امروز دست به دامن لسان و غیب میشیم و یکی از عاشقانه ترین و رندانه ترین و در عین حال پرشورترین غزل حافظ و قراره با همدیگه بررسیش کنیم. قبل از اینکه بریم سراغ غزل، از صمیم قلب آرزو میکنم چرخ روزگار بر وفق مرادتون بچرخه و تنتون سالم باشه و جیبتون پر از برکت و دلتون لبریز از آرامشی باشه که هیچ طوفانی نتونه تکونش بده. الهی که همیشه سایه عشق روی زندگیتون پهن باشه. من سکوت میکنم تا کنار شلوغی‌های روزمره زندگی فرصت داشته باشی که بتونی تمرکز کنی، تصور کنی، تخیل کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر نیت کردی و آماده ای بریم سراغ غزل 400 از حافظ شیرازی که میگه: بالا بلند عشوه‌گر نقش باز من، کوتاه کرد قصه زهد دراز من. دیدی دلا که آخر پیری و زهد و علم با من چه کرد دیده معشوق باز من. می ترسم از خرابی ایمان که می برد محراب ابروی تو حضور نماز من. گفتم به دلق زرق بپوشم نشان عشق، غماز بود اشک و عیان کرد راز من. مست است یار و یاد حریفان نمی کند، ذکرش به خیر ساقی مسکین نواز من. یارب کی آن صباح بوزد کز نسیم آن، گردد شمامه کرمش کارساز من. نقشی بر آب می زنم از گریه حالیا، تا کی شود قرین حقیقت مجاز من. بر خود چو شمع خنده زنان گریه می کنم، تا با تو سنگ دل چه کند سوز و ساز من. زاهد چو از نماز تو کاری نمی رود، هم مستی شبانه و راز و نیاز من. حافظ ز گریه سوخت بگو حالش ای صبا، با شاه دوست پرور دشمن گداز من. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر و فال این 10 بیتی از حافظ شیراز تا ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برای من و تو داره. خب بر حسب روال عادی کانالمون اول یه نگاهی میکنیم به بیت ها، چون خیلی از مواقع چیزی که من دستگیرم شده، چیزی که من نسبت بهش یه حال خوبی پیدا میکنم، جدا از اون پیام فالگونه غزل، جدا از اون پیام اصلی غزل، میبینید تو یک تک بیتی تو معنایی پیدا میکنی، تو یک تک بیتی داستانی واسه روشن میشه که اصلا جدا از اون پیام و فال حال دلت خوب میشه. واسه همین اینو خالی از لطف نمیدونم که همیشه قبل از اینکه پیام اصلی رو بخوایم با هم دیگه ببریم زیر ذره بین، خود بیت ها رو با هم دیگه مرور کنیم. زیاده گویی نمی کنم، میریم سراغ بیت اول که میگه: بالا بلند عشوه‌گر نقش باز من، کوتاه کرد قصه زهد دراز من. حافظ برنامه رو داره طوفانی شروع میکنه، میگه اون معشوق قد بلند طناز و بازیگر من با یک جلوه، با یک کرشمه تمام اون ادعاها، زهدها و عبادتهای طولانی و خشک منو رشته کرد. هرچی رشته بودم پنبه شد. یعنی عشق اومد و بساط عقل رو جمع کرد.
گفت پاشو اون دو تا چارتای عقل تو با داستان عشق و عاشقی جور در نمیاد. عشق زورش بیشتره. دیدی دلا که آخر پیری و زهد و علم با من چه کرد؟ دیده یه معشوق باز من. حالا حافظ رو به دلش میکنه میگه دیدی این همه داستان، این همه سن و سال، این همه ادعای زهد و تقوا، این همه علم و کتاب، آخر سر چشمای عاشق پیشو زیبا خودمو چجوری رسوای دنیا کردم. داره گلایه میکنه ولی خب ته دلش هم داره قیلی ویلی میره دیگه، ولی خب داره یه اعتراف قشنگ میکنه در برابر زیبایی معشوق که میگه هیچ علم و تقوایی دووم نمیاره. علم کجا بود؟ دین کجا بود وقتی دل میره؟ میترسم از خرابی ایمان که میبرد محراب ابروی تو حضور نماز من. میگه وقتی به نماز میستم به جای محراب مسجد ابروهای تو میاد جلوی چشمم، حضور قلبم از دست میره و میترسم این وسط مسلمونی و ایمانم خراب بشه و این اوج زیبایی تبدیل عبادت عادتی به عبادت عاشقانه است. گفتم به دلق زرق بپوشم نشان عشق، غماز بود اشک و عیان کرد راز من. میگه تصمیم گرفتم زیر این لباس زهد و ریایی که تنم بود نشونه های عاشقی رو پنهون کنم تا کسی نفهمه، اما این اشک‌های رونده من بند و آب دادن و راز دلم برملا شد. مست است یار و یاد حریفان نمی کند، ذکرش به خیر ساقی مسکین نواز من. معشوق من در مستی ناز و زیبایی خودش غرق شده، یادی از همنشینان قدیمیش نمیکنه، اما با این حال یادش به خیر باشه اون ساقی من بود که همیشه هوای دل مسکین منو داشت و میتونست به من خدمت کنه. میگه از معشوق که آبی گرم نمیشه تو این شرایط، ولی اون فقط ساقی من بوده که حواسش به منه. یارب کی آن صبا بوزد که از نسیم آن گردد شمامه کرمش کارساز من. خدایا کی میشه که باد صبا بوز و بوی خوش کرم و لطف معشوق رو به من برسونه تا گره از کار من باز بشه. چشم انتظار یک نیم نگاه و یک نشونه از طرف یارم. نقشی بر آب میزنم از گریه حالیا، تا کی شود قرین حقیقت مجاز من. از بس که گریه میکنم انگار دارم روی آب نقش و نگار میکشم، یعنی دارم کار بی حاصلی انجام میدم. بر خود چو شمع خنده زنان گریه میکنم، تا با توی سنگدل چه کنم سوز و ساز من. داره پیش چشم من و تو داره یک تصویر میسازه. میگه مثل شمعی هستم که در حال سوختن و گریه کردنم. منظورش اون آب شدن شمع، اشک شمع، اما در عین حال از این سوختن خوشحاله و حالا باید دید که این سوز و گداز چطور میتونه روی اون دل سنگ معشوق تأثیر بذاره. و تو بیت نهم که میگه زاهد چو از نماز تو کاری نمی رود، هم مستی شبانه و راز و نیاز من. یک طعنه رندانه به زاهد خشک مقدس میزنه. میگه ای زاهد وقتی از اون نماز پر از ادعا و بیروح تو کاری ساخته نیست و نمیتونه گرهی رو باز کنه، پس من میچسبم به همون مستی شبونه و راز و نیاز صادقانه خودم با خدا که اینقدر بوی ریا رو نمیده. حافظ ز گریه سوخت بگو حالش ای صبا، با شاه دوست پرور دشمن گداز من. در انتها میگه ای باد صبا برو به اون پادشاه دوست نواز و دشمن شکن من بگو که حافظ از دوری و گریه سوخت و خاکستر شد. یه فکری به حالش بکن، یکم داره بهش سخت میگذره. و بریم سراغ پیام اصلی غزل. اگر بخوایم توی مغز کلام و پیام اصلی این غزل عمیق بشیم، باید بگم که حافظ اینجا داره دست به یک جراحی بزرگ فرهنگی و اخلاقی میزنه.
پیام اصلی شعر رسوایی شریف عشق در برابر آبروی فریبکاری زهده. حافظ به ما میگه انسان تا زمانی که پشت ماسک ادعا و تقوا و علم و از این عناوین دهان پر کن پنهون شده، هنوز وارد بازی واقعی زندگی نشده. میگه عقل و زهد خوش یک پیله دراز و طولانی دور آدم میکشه که ثمرش فقط خودپسندی و غروره، اما عشق مثل یک صاعقه میاد این پیله رو میسوزونه و آدم رو با حقیقت عریان و بیروتوش خودش روبرو میکنه. حالا یعنی چی بخوایم امروزی تر بهش نگاه کنیم؟ میگه از رسوا شدن تو مسیر اصالت و حقیقت دست و دلت نلرزه، نترس، حتی اگر این رسوایی به قیمت خراب شدن ایمان باشه. ایمان خیلی وقتا از قضاوت مردم میاد. میگه خداحافظی کن با اینکه کی راجع به تو چه فکری میکنه. حافظ داره به شنونده ما یادآوری میکنه که گریه های صادقانه و سوز و گدازهای تنهایی 1000 مرتبه ارزشش بالاتر است خیلی از اعتقادهای الکی و ظاهریه. یک کلام حافظ میگه که رند باش، ماسکا رو بردار و با دلت صادق باش. حالا اگر نیتی داشتی که اومدی فالش رو بشنوی، فال این غزل اینه که تویی که با یک دنیا امید، شاید یک دل پر از بیقراری، یک نیتی داشتی. حافظ مستقیم با خودت داره حرف میزنه. میگه نیت تو نشون میده که درگیر یک ماجرایی، درگیر یک هدف بزرگی یا یک رابطه عاطفی عمیق تمام محاسبات زندگی تو به هم ریخته، انگار تحت شعاع قرار داده. قبلا برای خودت آدمی بودی که حساب کتاب داشتی و تا 4 تا میکرده، اما الان کنترل اوضاع از دستت خارج شده و یک بالا بلند اشوه‌گر که میتونه یک معشوق باشه، میتونه یک هدف سرکش و جذاب باشه، اومده و خواب و خوراک رو ازت گرفته. اگر حس میکنی این روزها داری کار بیفایده میکنی و به قولی داری نقش برآب میزنی، یا اگر فکر میکنی تلاشات مثل شمع سر تا سر سوز و گدازه و طرف مقابل یا اون مقصدی که داری براش میجنگی سنگدله و نگات نمیکنه، اصلاً و ابداً ناامید نشو. این سوز و گداز بخشی از مسیر تکامل توه. حافظ چند تا هشدار و راهکار طلایی پشت پرده برات داره. اول اینکه پنهونکاری و دست کردن دیگه فایده نداره. راز دلت دیگه برملا شد و گریه ها داره نشون میده حال دلتو به دیگران. پس شجاع باش و با صدایی بلند و با صداقت از خواستت دفاع کن. دوم این که دور و برت آدم‌های منفی باف و آبرودار و مصلحت اندیش یا به اصطلاح حافظ خودمون اون زاهدا زیادن که مدام ناامیدت میکنن و میگن این کار شدنی نیست و داری ایمان و آیندت رو خراب میکنی. حافظ میگه به حرفشون گوش نده. راهی که توش دلت زنده است تهش روشنایی پایدارتری داره. و مهمترین پیام و هشدار حافظ توی بیت آخرت میگه صبا تو راه. باد صبا یعنی پیک خوشخبر، یعنی یک تغییر ناگهانی و مثبت توی اوضاع. حافظ میگه تو به اون شاه دوست پرور متصل میشی، یعنی یک شخص قدرتمند، یک حامی بزرگ یا یک گشایش سرنوشت ساز الهی توی طالع تو است که ورق رو به نفع تو برمیگردونه و گره کار تو باز میشه. پس دلت رو قوی کن، دست از تلاش بر ندار و مطمئن باش که به هدف میرسی و یه روزی میرسه یک آخیش از ته دل میگی. خب رفیق جان، مرسی که تا این لحظه با من همراه بودی. اگر این پیام حال دلتو خوب کرد، اون دکمه لایک رو بزن، ویدیو رو لایک کن، چنل رو سابسکرایب کن،
و یادت نره که کامنت هایی که می نویسی رو من می خونم و به شدت به من انرژی میده. دمتون گرم، سرتون سبز، دلتون پر از عشق. تا یک پیام دیگه از حافظ پر انرژی و درجه 1 بمونید. پوینده باشی و پایدار.